میشه فقط با یه دونه ویدیو کانال یوتیوب تو به درآمد برسونی؟ برای اینکه ثابت کنم میشه، این کانال یوتیوبمو فقط با این یه دونه ویدیو به درآمد رسوندم و الان همین ویدیو برام 138,000 تا ویو گرفته و روزی $3 برام پول در میاره. ولی یاد گرفتن همچین کاری برای من اینقدرم راحت نبود. برای من 6 سال و کلی کانال یوتیوب شکست خورده طول کشید تا بالاخره راز یوتیوب رو یاد گرفتم و فهمیدم چجوری میشه فقط با یه دونه ویدیو یه کانال یوتیوب به درآمد رسوند. تو این ویدیو تمام چیزایی که تو این 6 سال برای ساختن یه همچین ویدیو یاد گرفتم و توی یه چک لیست 5 مرحله‌ای بهت میگم که تو مثل من 6 سال از عمرت برای یاد گرفتن اینا هدر ندی. اولین قدم برای موفقیت توی هر چیزی اینه که بدونی سازوکار اون چیز چیه و چی ازت میخواد. پس اگه میخوای از ویوهای 30-40 تایی خلاص شی، اول باید بدونی یوتیوب ازت چی میخواد که این اون بزرگترین یوتیوبر دنیا یه بار توضیح داده. If people are clicking and watching, then it gets promoted more. And that's literally all the algorithm does is reflect what the people want. همه الگوریتم همینه. فقط باید یه ویدیویی بسازی که مردم روش کلیک بکنن و تا آخرش رو ببینن. پس وقتی داری ویدیو میسازی با چیزی به اسم الگوریتم طرف نیستی، با مردم طرفی. یوتیوب یه شبکه اجتماعیه که برای ارتباط گرفتن آدما با هم ساخته شده. یعنی اگه ویو نمیگیری تقصیر چیزی به اسم الگوریتم نیست. ویدیوت انقدر خوب نبوده که مردم رو قانع کنه روش کلیک کنن و تا آخرش رو ببینن. هدف الگوریتم یوتیوب فقط اینه که مردم رو معتاد بکنه به اینکه توی یوتیوب بمونن، چون اینجوری مردم بیشتر تبلیغ میبینن و یوتیوب هم بیشتر پول در میاره. این راز و چرخه مخفی همیشه اون زیر توی یوتیوب در جریانه. ولی نه برای همه. کسایی که روی یوتیوب ویدیو آپلود میکنن این وسط دو دسته میشن. یا تو این چرخه قرار میگیرن و با درآمد یوتیوب از تبلیغات شریک میشن، یا نمیتونن ویدیوهایی که مردم میخوان و بسازن و همیشه اون بیرون میمونن. یعنی اگه میخوای بیای تو بازی باید یه ویدیویی بسازی که یک، مردم روش کلیک کنن و دو، اینقدر از ویدیوت خوششون بیاد که نتونن تا آخرش ازش چشم بردارن. و 5 مرحله‌ای که الان میگم کاری میکنه مطمئن بشی این اتفاق میفته. مهمترین چیزی که باعث میشه ویدیو اولتو بهتر کنی موضوع ویدیوته. اگه موضوعتو درست انتخاب نکنی 4 تا کار بعدی عملاً به هیچ دردی نمیخوره. چون اگه میخوای کاری کنی که مردم بزنن رو ویدیوت و تا تهشو ببینن، اول باید یه موضوعی انتخاب کنی که اکثر کسایی که توی حوزه فعالیتت هستن بخوان ویدیو تو ببینن. یعنی باید روی درصد زیادی از مخاطبای هدفت تمرکز کنی. اینجوری احتمال اینکه ویو بیشتری بگیری و داری میبری بالا. مثلا اولین ویدیویی که من گذاشتم راجع به این بود که چجوری توی 40 روز پیجمو از 0 رسوندم به 25,000 تا فالوور. این موضوع برای تمام کسایی که توی اینستاگرام و شبکه‌های مجازی فعالیت میکنن جالبه. ولی اگه همین ویدیو اول ما با تمام ترفندهای ادیت و متنش راجع به آموزش درست کردن پست‌های اسلایدی برای معلمای زبان میساختم، الان حتی یه نفر کاورم هم نگاه نکرده بود. پس اولین کاری که باید بکنی اینه که یه موضوعی انتخاب بکنی که همه یا اکثر کسایی که توی حوزه فعالیتت هستن بخوان ویدیو تو ببینن. مثلا اگه چنل آشپزی میخوای بزنی، نباید ویدیو اولت راجع به یه میان وعده خوب برای بچهای 3 تا 5 سال باشه. به جاش یه ویدیو با این تیتر باید بسازی: بهترین غذاهایی که زیر 15 دقیقه آماده میشن و یه روز حتما بهشون احتیاج پیدا میکنی. این چیزیه که افراد زیادی میخوان ببیننش. حالا چون میدونستم مثل ویدیو قبلیم تو کامنت ها همه ازم میخواید برای حوزه فعالیت هر کدومتون یه مثال براتون بزنم، این بار خودم از قبل بهترین موضوع رو برای ویدیو اول هر حوزه نوشتم توی این چارت براتون گذاشتم که فقط ازش یه اسکرین شات بگیرید که دیگه کمترین انرژی ممکن رو بذارید روی این قضیه و تمرکز اصلیتون رو بذارید روی ساختن ویدیو. چون اگه حتی بهترین موضوع هم انتخاب بکنید ولی 4 تا کار بعدی رو براش انجام ندید، پتانسیل موضوع خوبتون فقط هدر میره. از اینجا دیگه میریم تو جزئیات. هدف نهایی ما اینه که کاری کنیم مردم کلیک کنن رو ویدیو و تا آخرش رو ببینن. این که یه موضوع خوب انتخاب کنی، احتمال اینکه ویدیوت بیاد توی صفحه اول مردم رو میبره بالا. ولی هنوز کسی رو راضی نکردی که بزنه رو ویدیوت و تو ویدیوت بمونه. این کارو یه بسته‌بندی درست برات انجام میده. بسته‌بندی ویدیو مثل یه مثلثه که هر 3 تا ضلعش رو باید داشته باشه که درست عمل بکنه. پس هیچ کدوم از این 3 تا رو نباید جا بندازی و هر 3
ستاشون هم باید با هم درست بکنی. مردم وقتی روی ویدیوت کلیک میکنن که یه دلیلی برای دیدن ویدیوت توی تایتل و تامنیلت نشونشون داده باشی. یعنی ترکیب تایتل و تامنیلت باید یه جوری باشه که یه علامت سوال گنده توی سر کسی که میبینتش به وجود بیاره که انقدر کنجکاوش کنه که ناخودآگاه برای گرفتن جواب سوالش مجبور بشه کلیک کنه روی ویدیو. این کارو که کردی، تنها چیزی که باقی میمونه اینه که توی همون 20 ثانیه اول ویدیوت بهشون ثابت کنی که جواب سوالی که توی مغزشونه رو توی ادامه ویدیوت میدی. این میشه بسته‌بندی ویدیو. اول با تامنیل و تایتلت مجبورشون میکنی کلیک کنن، بعد خیالشون رو راحت میکنی که چیزی که براش کلیک کردن رو میگیرن. این قضیه اوایل برای من خیلی سخت بود و نمیتونستم تامنیل و تایتلمو با ویدیوهای موفق دیگه بسنجم که نتیجهش میشد ویدیوهایی که با وجود اینکه تایم خیلی زیادی رو ادیتش میذاشتم اصلا کسی روش کلیک نمیکرد که بخواد تا آخرش رو ببینه. ولی تو این 6 سال یه تکنیکایی یاد گرفتم که الان کارو برام مثل آب خوردن کرده. الان مرحله به مرحله بهت میگم بسته‌بندی ویدیو تو با توجه به موضوع ویدیو خودت چه جوری درست کنی که حداقل تو مثل من 1000 بار ویدیوات شکست نخوره. بعد اینکه موضوعتو انتخاب کردی، برو توی یوتیوب و موضوعتو به انگلیسی سرچ کن. ببین چه تایتل و تامنیلایی برای مردم جواب داده. مثلا برای موضوع بهترین غذاهایی که زیر 15 دقیقه آماده میشن توی یوتیوب انگلیسی این ویدیوها رو میاره. حالا اینا رو ازشون یه اسکرین شات بگیر و ببر توی این سایتی که اینجا برات نوشتم به اسم فیگجم. این سایت یه صفحه وایت بورد آنلاینه. اینجا میتونی آزادانه اسکرین شاتایی که گرفتی و بذاری کنار هم و طرح اولیه تامنیل خودتو با توجه به چیزایی که برای مردم جواب برای خودت بریزی. این برنامه کامل رایگانه و میتونی روی همه مرورگرا بهش دسترسی داشته باشی. من 5 سال دارم برای تامنیلام، نوشتن متنام و حتی برنامه ریختن برای مشتریای تولید محتوام ازش استفاده میکنم. بعد اینکه طرح اولیه تامنیلتو زدی، ببرش توی فتوشاپ و نهاییش کن و یه چیز ترتمیز در بیار. میتونی طرح اولیه تامنیلت هم بدی به کسایی که تامنیل درست میکنن که برات بسازن، ولی پیشنهاد من اینه که خودت تامنیلاتو بسازی. من قبلا به خیلی‌ها تامنیل سفارش دادم ولی آخرش به این نتیجه رسیدم که هیچ کس مثل خودت نمیاد به جزئیات مهم توجه کنه و آخرش هم فقط اون تامنیلی که خودم ساختم برام جواب داد و ویدیوم وایرال شد و اون تامنیلایی که میدادم برام بسازن برام ویوی نیاوردن. بعد اینکه تامنیلت نهایی شد توی این سایت آپلودش کن. این سایت یه پیشنمایش نشونت میده که ببینی تایتل و تامنیلت بعد اینکه ویدیوتو توی یوتیوب گذاشتی چه جوری به مردم نشون داده میشه. اینطوری تامنیلتو کنار رقیبات میبینی و میتونی مشکلاتشو برطرف بکنی. مثلا میتونی ببینی متن روی کاورت خونده میشه یا نه، یا اینکه نور تامنیلت انقدری هست که مردم متوجهش بشن و توجه مردم رو جلب بکنه یا نه. این سایت سطح تامنیل و تایتلت رو یه سر و گردن میبره بالا. حتی میتونی جدا جدا ببینی که ویدیوت توی دسکتاپ، توی گوشی یا حتی تبلت چجوری برای مردم نشون داده میشه. با کمک این دو تا ابزار میتونی بهترین تامنیل ممکن رو برای ویدیوت بسازی. حالا تایتل و تامنیل رو که درست کردی، فقط میمونه اینتروی ویدیوت که همونجوری که گفتم فقط 20 ثانیه وقت داری که ثابت کنی جواب سوالی که مردم براش اومدن توی ویدیو تو میدی. مثلا توی مثالمون برای آشپزی باید همون اول غذایی که نهایتا میخوای بهشون یاد بدی رو سریع نشونشون بدی و بگی آقا من تا آخر این ویدیو نشونتون میدم این غذاها رو چجوری توی 15 دقیقه درست بکنید. یعنی یک چیزی که توی تامنیل و تایتل بهشون قول دادی و دوباره نشونشون بدی و دو اینکه تاییدش بکنی که آقا من قراره توی ادامه ویدیو آموزش درست کردن اینا رو بهتون نشون بدم. تموم شد. این 20 ثانیه خیلی مهمه و حتی یه کلمه اضافه هم نباید اینجا بگی. پس خواهشاً هیچ وقت ویدیو تو با سلام من فلانی هم به چنل من خوش اومدید یا با لوگو موشن شروع نکن. این مدل تولید محتوا دیگه برای عصر حجره. اینا 10 سال پیش که هیچ کسی چی بلد نبود جواب میداد. مردم اومدن توی ویدیوت که چیزی که بهشون قول دادی رو ببینن، نیومدن توی ویدیوت که بهشون سلام کنی. پس هیچ وقت مردم رو حتی یه ثانیه هم هدر نده. تو همون اول ویدیو باید چیزی که بهشون قول دادی و خیلی واضح و شفاف نشونشون بدی که مطمئن بشن جای درستی اومدن. این سه تا ضلع که انجام بدی 50% راه رفتی و همه کسایی که تا اینجا اومدن پتانسیل اینو دارن که تا آخر ویدیوت هم ببینن. ولی این قضیه میتونه توی یه چشم به هم زدن عوض بشه. اگه از اینجا متن ویدیوتو خوب ننوشته باشی، خیلی سریع حوصله مخاطبات سر میره و مغزشون اتوماتیک میره دنبال یه ویدیو دیگه. و برای اینکه جلوی اینو بگیری باید از یه سری تکنیک‌های روانشناسی توی متن ویدیوت تو طول کل ویدیو استفاده بکنی که برای مغزشون یه چالش‌هایی بسازه که هی منتظر بخش بعدی بمونن و نتونن از ویدیو چشم بردارن.
تو این بخش یه راز متن‌نویسی خفن بهت یاد میدم که خودم توی کل این ویدیو پیادهش کردم که باعث شد تا اینجای ویدیو رو ببینی ولی خودت هم متوجه نشی. خلاصش فقط یک کلمه است: چالش. تمام چیزی که باعث میشه مردم یه داستانی رو دنبال کنن چالشاییه که توی مسیر اتفاق میفته. این چالش‌ها تو طول مسیر برای مخاطب سوال ایجاد میکنه و مغز آدما وقتی یه چالشی جلوش قرار میگیره اتوماتیک یا میخواد حلش کنه یا راه حلش رو ببینه. به خاطر همین توی ویدیو میمونه که ببینه چه اتفاقی میفته. تمام فیلم‌ها، سریال‌ها و داستان‌های دنیا رو اینجوری میسازن. تو همه فیلم‌ها یه کاراکتری داریم که اولش همین چی براش گل و بلبله، ولی یه مشکلی براش پیش میاد که باید بیفته دنبال حل کردن اون مشکل و وقتی تازه داره به حل کردن اون مشکل نزدیک میشه دوباره یه مشکل دیگه براش پیش میاد که دوباره باید اون مشکل هم حل بکنه. این قضیه تو طول داستان هی تکرار میشه که باعث میشه مخاطب سرش گرم بمونه و منتظر اتفاقات جدید باشه. حالا اینکه چه جوری من این تکنیک رو برای ویدیوهای خودم پیاده میکنم و من از این 2 نفر یاد گرفتم. اینا 2 تا از نویسنده‌های خفن دنیان که انیمیشن ساوث پارک رو ساختن و اینجا دارن برای دانشجوهای دانشگاه نیویورک راز داستان‌نویسی خودشونو میگن. We can take these beats, which are basically the beats of your outline, and if the words "and then" belong between those beats, you're f***ed. What should happen between every beat that you've written down is either the word "therefore" or "but." Right? So what I'm saying is that you come up with an idea and it's like, okay, this happens, right? And then this happens. No. It should be this happens and therefore this happens. But this happens, therefore this happens. یعنی به صورت ساده نباید تمام چیزایی رو که میخوای بگی بریزی روی هم. باید از هم جداشون کنی و با یه چالش‌های انتهای هر بخش رو مثل یه زنجیر وصل کنی به بخش دیگه و برای این کار باید بین متنت از یه سری کلمه منفی مثل کلمه منفی ولی استفاده بکنی که مخاطب منتظر بخش بعدی باشه. یعنی هر بخشی رو که تموم میکنی آخرش باید بگی اینی که الان بهت گفتم خوبه ولی هنوز یه مشکل دیگه داره که کارو خراب میکنه و کمتر کسی ازش خبر داره. اینجوری مغز مخاطب میفته توی یه چرخه و چون چالشایی که براش میسازی دونه دونه براش حل میکنی مغزش بهتر میتونه پردازششون کنه و اطلاعاتی که به مغزش میدی نمیفته روی هم که حوصله‌شو سر ببره. اینجوری هر بخش برای خودش حل میشه و دونه دونه میره کنار. تو طول تمام این ویدیو من از این تکنیک استفاده کردم. میتونی ویدیو رو بزنی عقب و چک بکنی. هر بخشی که تموم میکنم با یه کلمه منفی ولی مخاطب رو وصل میکنم به بخش بعدی. و فقط من نیستم، اگه به تمام فیلم‌ها، سریال‌ها و حتی آدمایی که خوب بلدن صحبت کنن توجه کنی این نکته رو به شکل‌های مختلف توشون می‌بینی و این قضیه اصلا اتفاقی نیست. این تکنیک‌ها بعد قرن‌ها تجربه و آزمون و خطای نویسنده‌های بزرگ به دست اومده و اگه تو هم همین ترفند متن‌نویسی ولی رو به ویدیوت اضافه کنی ویدیوت قطعاً وایرال میشه. ولی اینکه چقدر وایرال میشه رو ادیت ویدیو تعیین میکنه. اگه روی یه متن قوی یه ادیت عالی پیاده کنی ویدیوت دیگه هیچ محدودیتی نداره و پتانسیل ویو گرفتن ویدیوت چندین برابر میره بالا که سر همین قضیه خیلی‌ها بعد دیدن ادیت ویدیو اولم بهم پیام میدن که آقا این ویدیو رو چجوری ادیت زدی یا اگه ما هم بخوایم یاد بگیریم اینجوری ادیت بزنیم چجوری باید یاد بگیریم. تو این مرحله تمام این سوالا رو جواب میدم و بهتون یاد میدم چجوری همچین ویدیویی باید ادیت بزنید. ولی قبلش بذار یه چیزی بهت بگم. ادیت ویدیو خیلی بیشتر از گذاشتن 4 تا افکت صوتی و چند تا میم از توی اینترنته. با یه ادیت درست میتونی حتی تعیین بکنی مخاطب کجای تصویر رو نگاه بکنه یا توی هر بخش از ویدیو چه حسی داشته باشه وقتی داره ویدیو رو میبینه. این یعنی قدرت کامل روی مخاطب و تو این مرحله من بهتون ادیت پریمیر یاد نمیدم ولی یه سری قانون ادیت بهتون میگم که هیچ کس توی هیچ دوره‌ای بهت نمیگه و فقط با تجربه خیلی خیلی زیاد ادیت به دست میاد. 1. ویدیوهاتون حتما باید هر چند ثانیه بین ایرول، بیرول
و افکت‌های تصویری کمک کننده عوض بشه، چون هیچ بنی بشری دوست نداره نیم ساعت به قیافه ثابت من روی تصویر زل بزنه که دارم ور و ور حرف میزنم. پس باید هر چند ثانیه یه بار تصویر یه تغییری بکنه که جذابیتش رو از دست نده. ولی این قضیه یه شمشیر دولبه است. وقتی چیزایی روی تصویر رو خیلی زیاد عوض بکنی ویدیوت به فنا میره، کاری که متاسفانه اکثر کسایی که توی ایران ادیت میزنن انجام میدن. مغز آدما تو هر چند ثانیه میتونه روی یه چیز تمرکز کنه. وقتی 600 تا افکت صوتی و تصویری و پشت سر هم و بدون برنامه میریزی تو ویدیوت، نه تنها هیچ کمکی نکردی بلکه باعث شدی مخاطب خیلی سریع از ویدیوت زده بشه. شبیه قرمه سبزیه. وقتی داری قرمه سبزی میپزی باید یه سری مواد خاص و توی زمان خاص بریزی توی غذا. اگه هر چیزی که توی آشپزخونه داری و یه جا بریزی تو قابلمه، چیزی که تحویل میگیری قرمه سبزی نیست، سرطانه. ادیت ویدیو هم مثل همین قرمه سبزی است. ادیتور به کسی نمیگن که افکت های زیادی بلد باشه. ادیتور به کسی میگن که بدون کی از چه افکتی و چه جوری استفاده بکنه. متاسفانه اکثر ویدیوهایی که توی یوتیوب فارسی میبینیم این مشکل رو دارن و چون ادیت‌های با کیفیت توی یوتیوب فارسی خیلی کمن، اگه واقعا بدونی داری ویدیو تو چه جوری ادیت میزنی خیلی سریع میتونی بیای بالا توی یوتیوب فارسی. من با یه ویدیو تونستم، تو هم قطعا میتونی، چون مردم سالهاست توی یوتیوب فارسی تشنه یه محتوای با کیفیتن. وقتی همه میان هر افکتی که یاد گرفتن و بدون هیچ برنامه‌ای میریزن توی ویدیو 10 دقیقه‌ای، بردن بازی برای کسی که میدونه داره چی کار میکنه خیلی راحته. حالا دونه دونه بهتون ایرول، بیرول و افکت‌های تصویری رو توضیح میدم و بهتون میگم کجاها باید از هر کدومشون استفاده کنید. ایرول به قسمت‌هایی میگن که هم میتونی تصویر سوژه رو ببینی هم صداشو بشنوی. ایرول حس صمیمی بودن منتقل میکنه و نمیذاره مخاطب از ویدیو فاصله بگیره. پس وقتی داری یه چیز مهم میگی و میخوای روی مخاطب بیشتر تاثیر بذاری، از ایرول استفاده بکن. ولی یادت باشه برای بازهای طولانی ازش استفاده نکنی که اون تاثیرگذاری خودشو توی طول ویدیو از دست نده. بیرول به ویدیوهایی که به صورت جدا ضبط شده که صدای سوژه رو میشنوی ولی همزمان صورتشو نمیبینی رو میگن بیرول. از ایرول خیلی سرگرم کننده تره و کمک میکنه حس روایت کردن یه داستان رو به مخاطب منتقل کنی. وقتی داری یه چیزی رو توضیح میدی بهتره از بیرول استفاده کنی. افکت‌های تصویری اینا خودشون یه مدل بیرول محسوب میشن، یعنی باز صدای سوژه رو میشنوی ولی تصویرش رو نمیبینی. ولی اینجا به جای فوتیجای ضبط شده از یه سری المنت یا عکس استفاده میکنی که میاد روی تصویر و یه چیزی رو روایت میکنه. افکت‌های تصویری برای جایی از ویدیو خوبه که چیزی داری میگی یکم پیچیده است و با افکت‌های تصویری میتونی به جا افتادن مفهوم به مخاطب بهتر کمک کنی. جایی که بیرول عادی نمیتونه مفهوم چیزی که داری میگی و خوب توصیف کنه، از افکت‌های تصویری باید استفاده کنی. اینا فقط یه بخشی از نکات تصویری ادیت بود که بهتون گفتم، ولی ادیت خیلی بیشتر از این حرفاست. چیزی که از نظر خودم خیلی از افکت‌های تصویری مهمتره صداست. اگه دقت کنی میفهمی که من از موزیکای رایگان خود یوتیوب یا موزیکایی که اکثر یوتیوبرها میذارن استفاده نمیکنم. هر بخش از این ویدیو با توجه به ریتم و ضرب آهنگ چیزی که دارم توضیح میدم موزیک متفاوتی داره. این کاری میکنه ویدیو عمق داشته باشه و حرفه‌ای به نظر بیاد. باز اینجا تمام فیلم‌های سینمایی و سریال‌ها همین جوریه. وقتی کاراکتر داره از یه چیزی فرار میکنه یه موزیک دلهره آور پخش میشه، ولی وقتی داره تو بالکن خونش چای میخوره یه موزیک آروم اون زیر پلی میکنن. همین بالا پاییناست که کاری میکنه تا آخر این فیلمو میخکوب بمونی. به خاطر همین من روی ویدیو اولم بیشترین تایم روی موزیک و طراحی صدای ویدیو گذاشتم که باعث شد این ویدیو 130,000 تا ویو بیاره و بالای 150 نفر از ایران و خارج بهم پیام دادن که کمکشون کنم کانال یوتیوب اونا رو بیارم بالا، که تا جایی که تونستم به تمام اونایی که بهم محبت داشتن و توی اینستاگرام بهم پیام میدادن و ازم راهنمایی میخواستن کمک کردم. ولی واقعا این چیزا رو تو 10 دقیقه چت کردن نمیشه به کسی یاد داد. به خاطر همین برای کسایی که واقعا تو این زمینه جدیان و میخوان یه تغییر اساسی بدن، از مرحله به مرحله ادیت ویدیو اولم یه آموزش کامل ضبط کردم و هر چیزی لازمه از ادیت ویدیو بدونی و توی 4 ساعت جمع کردم. اگه واقعا جدی و میخوای با ویدیو اولت بهتره کنی و دهن همه کسایی که بهت گفتن نمیتونی و سرویس کنی، برو اون 4 ساعت ویدیو رو ببین. لینکشو توی دیسکریپشن گذاشتم و توی کامنت اولم براتون پین کردم. انجام دادن 4 تا مرحله قبلی که بهت گفتم قطعاً ویدیوتو میتره کنه و کاری میکنه درصد خیلی زیادی از ویورات تا آخر ویدیوتو ببینن. به خاطر همین نباید آخر ویدیوتو همینجوری تموم کنی. باید کاری کنی کسایی که تا آخر این ویدیوتو دیدن ترغیب بشن یه ویدیو دیگه ازت ببینن، چون معمولاً کسی که تا آخر یکی از ویدیوهاتو دیده بعدش نمیاد یه ویدیو دیگه ازت ببینه. پس وقتی داری متن این ویدیوتو مینویسی حتماً به این فکر کن
که ویورت بعد دیدن این ویدیوت به چه چیز دیگه ای ممکنه احتیاج داشته باشه. یعنی از همین جا باید به فکر ویدیو بعدیت هم باشی و وقتی ویدیوت تموم میشه با مطرح کردن یه چالش جدید کاری بکنی که ویورت ترغیب بشه بره یه ویدیو دیگه هم ازت ببینه. این باعث میشه مخاطبات خیلی بیشتر توی چنلت بمونن و توی طولانی مدت این قضیه خیلی برات پول در میاره، چون همه ویدیوهات مثل یه زنجیر وصل شدن به همدیگه و برای هم ویور میفرستن. اوایل که من شروع کردم به کار واقعا دلم می‌خواست یکی بیاد بهم بگه آقا درآمد یوتیوب چقدره یا اصلا درآمدمو چجوری میتونم بیارم ایران، و به جای سانسور کردن درآمدشون و حرفایی که هیچ کمکی به آدم نمیکنه یه عدد و یه آمار واقعی به آدم نشون بدن. و میدونم خیلی‌ها مثل اون زمان من به این آمار احتیاج دارن که آقا اصلا بدونن چقدر میشه روی یوتیوب حساب کرد. و این قضیه چون اون موقع خیلی اعصاب خود منو خورد می‌کرد، به خودم قول دادم هر موقع تونستم کانالمو به درآمد برسونم هیچ چیزی رو مخفی نکنم. اینا آمار کامل ویدیو منه. اگه میخوای واقعا یه آمار درست حسابی داشته باشی از اینکه یوتیوب چقدر به کریئتورها پول میده، آمار دقیق و درآمد دقیقم از 10 تا ویدیو اولم توی یوتیوب و توی این ویدیو گذاشتم.